گرامی گفتگویی داشته باشیم. دکتر فرهنگ هلاکویی، خیلی خوش آمدید به برنامه خودتون. در واقع گفتم ایده اصلی این برنامه از شما بوده، مشوق من برای اومدن به گذاشتن یک برنامه تلویزیونی شما بودید. بنابراین ضمن سپاسگزاری مجدد از شما، خیلی مقدم دو مرتبهتون میگم برای اینکه به این برنامه تشریف آوردید. خدمت شما و بینندگان خوب عزیز سلام عرض می‌کنم. بسیار خوشحالم و باعث افتخار منه که در این گفتگو و برنامه باشم. من آقای دکتر واقعا خودم فکر نمی‌کردم که چنین بازخوردی از برنامه هفته پیشمون داشته باشیم. در عین حال باید این رو بهتون بگم، فکر نمی‌کردم که یک مسئله‌ای که به نظر من نباید اینقدر مسئله بغرنجی می بود، به نظر من یه مسئله بسیار علسویه‌ای بود، حتی به یک نوعی میشه بگم جزء تقدس‌های نوین جامعه ما قرار گرفته و به هر حال بعضیا بر نتافتن ایرادهایی که ما با مسئله انرژی درمانی گرفتیم و نگاه علمی که در این مورد وجود داره. پرسش‌هایی هم هست در این زمینه که من به موقعش برای شما مطرح میکنم. اگه خاطرتون باشه آخرین پرسشی که من مطرح کردم در برنامه پیش این بود که چرا یک شخصی مثل شما تاکید داره برای جامعه به خصوص مثل ما به اصالت علم چه لزومی داره؟ اتفاقا دیدم امروز در صفحه فیسبوک ما دوستان جوان ما از ایران در واقع پرسش هایی در این زمینه پرسیدن که من بعضی هاشو براتون مطرح میکنن و مثلا گفتن که چطور کسانی مثل شما دو نفر حاضرید از وقتتون بزنید با توجه به مدارج علمی که داشتید و در این مورد بخواین با توجه به این که شاید در سطح بسیار اندکی رو شما بتونید تأثیر بذارید روشون، با این حال حاضر هستید که این زحمت رو به خودتون بقبولونید، تمام شاید تمسخر اطرافیان و جامعه رو به خودتون بقبولونید و این کار رو انجام بدید و نهایتاً این که برای یک کشور خرافات زده‌ای مثل ایران چه راه حلی رو شما پیشنهاد میکنین که بتونیم یواش یواش علم رو جایگزین خرافات بکنیم؟ البته من درباره شما نمیدونم، اما درباره خودم این رو میدونم که یک کسی هستم که اگر در یه جایی یه واقعیتی هست، یه اصول اخلاقی رعایت میشه، مسئولیتم رو بپذیرم و بنابراین اگر یه گفتگویی درباره این موضوع است درش شرکت میکنم. نه ادعای اثر و تاثیرگذاری دارم، نه آنچنان به یک باره با اشکال خودخواهی و خودبینی روبرو شدم که فکر کنم رسالت و مأموریتی دارم. و دوست خوب عزیز که اشاره فرمودن، هیچی اگر من حرفمو زدم و فقط یه نفر بهش توجهی کرده، هر نتیجه‌ای که او گرفته هدف من بوده، همین و همین. بنابراین نه ادعای حتی وظیفه‌ای دارم، نه ادعای رسالتی دارم. پس شما ادعای پیغمبری نمی کنید؟ من الان وقتشه ها الان عرض کنم، من می دونستم شما دنبال بهانه می گردید که من برم کنار خودتون ادعا کنید بنده در خدمتتون هستم، ولی می ترسم داستان اون بابایی باشه که بردنش برو خلیفه، گفتن این ادعای خدایی می کنه. خلیفه برای که بترسوندش گفت ببین پارسال کسی ادعای پیغمبری کرد، من همینجا دستور دادم گردنشو زدن. گفت خیلی خوب کاری کردی، چون من اون حرف استاده بودم. حالا داستان این است که بنابراین امیدوارم دوستان ما فقط حرف بزنیم دقیقا. و اگرم به من بفرمایید که حرفت هیچ فرقی نمیکنه، فاینا رو کاملا میفهمم، ولی به من بگید چرا این کارو میکنی و وقت میذاری؟ من زندگیم با همین حرفا گذشته، هنوزم به میذاره و فکر کنم مثل خودش ها من معلمم. همین، من میخواستم دقیقاً بگم که معلمم. شاید نکته اصلی این هست که به هر حال ما معلمیم، یعنی این برای هر جا ولمون کنن حرف میذاری. دقیقاً واقعا البته با جای دیگه همه جا حرف مفت میزنیم، اونجا مفت حرف نمیزنیم، ولی اینجا باید مفت مفتم همچنان حرفا مفتن. اینی که اساسی هم همینجا بذارید که دو تا نکته رو، چون ما متاسفانه به دلیل تصادفی که شده بود نتونستیم حتی چند دقیقه در اینجا باشیم با حرف بزنیم. یه اشارتی فرمودید، من متاسفانه هیچ کدوم از اون ایمیل ها و گفتگوها رو ندیدم، از شما چند دقیقه دیروز تو صحبت شنیدم. یکی اینکه واقعا ما هیچ بحث سیستماتیک
خوب شد اشاره کردین. دقیقاً یه گفتگوی پراکنده‌ای داریم برای که اگر یه بحثی باشه اتفاقاً باید مفاهیم یا واژه‌ها تعریف بشن، اون سیستم مشخص بشه، چیزی رو که می‌خوایم اثبات یا رد بکنیم رو ترک کنیم. اصلاً اینجوری نیست. شما مطلبی می‌فرمایید، منم چیزی به نظرم میرسه خدمت دوستان هست که امید ما این است که برخی یه توجهی بهش بکنن و به اصطلاحی که من در مسائل روانی دارم یه چراغی روشن بشه، یه چیزی رو ببینن. ای بسا نادانی و کمدانی من رو. بنابراین اون موضوع اصلی واسه برامون چرا مثلا این لغت جای اون لغت اومده اشاره فرمودید، یا مثلا فرض بفرمایید یه مقدار مفاهیم برای من خیلی مشخصه. یکی از چیزهایی که فرمودید دوستان گفتن این است که ما تفاوت مثلا یا بنده البته تفاوت متافیزیک رو با باور می‌خواستم اتفاقاً همین رو بگم. من خیلی بذارید مشخص مطلب رو روشن کنم. من معتقدم سه تا سیستم شناخت و آگاهی وجود داره: شناخت علمیه، شناخت فلسفیه، شناخت مذهبیه. شناخت‌های دیگه مثل شاخه‌هایی که در ایران عرفانی اینا یه زمینه مذهبی بیشتر و کمی فلسفی دارن، حتی بسته به اینکه چگونه مطلب رو ارائه کنن. اون موضوعی که به عنوان یه مکتب و یه نظرن، نه اینکه آدمایی که الان حرفای عجیب و غریب میزنن یه نفر ایستاده ادعایی داره، اون به کنار. بحث من فکر کنم شما هم شاید باش موافق باشید، وقتی که میرسیم به حریم جسم و ماده و انرژی و طبیعت دنیای علم. دو هفته است که داریم این مسئله رو تکرار میکنیم. بازم اجازه بدین من این تکرار رو کنم که ما در جهان مادی، در جهان فیزیکی تفاوتی بین ماده و انرژی نداریم، این دوتا یکی هستند. بنابراین بازم تاکید میکنیم که فراموش نکنیم از نظر ما انرژی و ماده یکی هستند. یعنی این بحث علمی است. شما تو هیچ دانشگاهی در دنیا یه گفتگوی ندارید که ما یه دی راجب ماده حرف زنیم، یه راجب انرژی حرف میذارن. اینا تو یه رشته است که اساسش تو فیزیکه. شما که استاد این کار هستی راجبه صحبت میکنید، ما هم که کمی میدونیم از دوربر یه چیزهایی شنیدیم مطرح میکنیم. بنابراین فرض بر اینه که در جهان فیزیکی، مادی، جسمانی، هر چی بخواید بذارید که به انرژی هم مرتبطه، این علمه که عقل به واقعیت نگاه کرده، روابط و قوانین اشیا رو کشف کرده، اون رو مدون در آورده، گفته این فیزیکه، اون شیمیه، اون بیولوژیه. بعدم وقتی به حریم روابط انسانی رسید گفته این اقتصاد، اون فرض کنید روانشناسیه، این جامعه شناسیه، اینا هم یه علمن. خیلی خوب، خوب شد اینو گفتین. من میخوام اینجا نقش وکیل شیطان رو بازی کنم به قول معروف. شما فهم کنین روانشناسی علمه، جامعه شناسی علمه. من جناب دکتر نیری تو کتابی که 1975 نوشتم جامعه امروز، همون بخش اول این مطلب رو مطرح میکنم که آیا، حتی عنوانش هست، تیتر داره، آیا جامعه شناسی علمه؟ پاسخ من این است که اولا تعریف شما از علم چیه؟ ولی اگر شما تعریفتون درک واقعیات و روابط و در نتیجه قانون من کردن اون در حدی که به هر حال هر علمی اجازه میده دقیقاً هیچ تفاوتی بین روانشناسی و جامعه شناسی و فیزیک و مکانیک نیست. یعنی اینا فقط اساس همون روشمندی علمیه که روشمندی، یعنی مهم اینه که از طریق علمی حرکت میکنیم، هیچ حرفی همین گونه پذیرفته نمیشه، اون رو در یه چارچوب محدودی که قواعد اجازه میده چک میکنیم، روابط آماری اون اول پیدا میکنیم، این میره بالا، این میشه کم میشه، پس یه شاید ارتباط باشه، بعد روابط علت و معلولش رو میشناسیم. درست مثل اینکه در پزشکی شما میدید کسی مریض میشه میمیره، خب برای ما مهمه، بعد میام نگاه میکنیم میبینیم چرا میبینن، میبینیم آدمای این منطقه میمیرن، بعد نگاه میکنیم میبینیم این آدمای این منطقه دارن مثلا سیگار میکشن، پس یه ارتباطی ممکنه بین کشتن سیگار و مرگ وجود داره. یعنی آمار به ما میگه، میریم دنبالش میبینیم بله سیگار 2500 تا سم و زهر توشه، تو بدن این اختلالات رو به وجود میاره، هر جا بریم موجب مرگ میشه. نتیجتاً ما یه برداشتی میکنیم که سیگار موجب مرگ و میر میشه. تو این زمینه اینقدر مطالعه و تحقیق میکنن و دقت میکنن تا امریکا اعلام میکنه ما در روز 1000 نفر به خاطر کشیدن سیگار میمیرن. یعنی یک سال در امریکا الان شما اگر نگاه کنید یه تابلوی توی که از خیابان سانتا مونیکا دقیقاً نیست تا به امروز چند نفر به خاطر کشیدن سیگار از اول سال تا حالا مردن، یعنی حدود 400,000 نفره. حالا یه کسی میتونه بگه که نیست، ولی اگر شما نگاه کنید وقتی که هزاران، نه ای بس هم میلیون ها ساعت آدمای متخصص به موضوع نگاه کردن، صدها دانشگاه و هزاران هزار آدم اهل تحقیق دنبالش رفتن،
نه آمار رو روابط علت و معلول در آوردن به شما همچین نتیجه ای رو میدن، اما هنوز شما میتونید سرکلتون پیدا بشه بگید من یه پسر خاله‌ای داشتم که در 20 سالگی سرطان ریه یا سینه گرفت مرد، سیگارم نمیکشید، یه دایی دارم 90 سالشه هر روز سیگار میکشه زنده است، یه دفعه بگید پس اثری نداره. خب اینا نتیجه گیری های علمی نیست، اینا داستان هایی است که میدونیم، چون ما نگفتیم یک عامل موجب مثلا مرگ یا سرطان سینه و ریه است و اون فقط و فقط سیگاره، سیگار بکشید میگیرید، سیگار نکشید نمیگیرید، که شما فاکتورها و عوامل مختلفی هستن ولی نقش مهم و اساسی اینجاست. بنابراین بازی و لجبازی میشه در آورد، علاوه وقتی که میلیون ها ساعت از نظر علمی در شرایط کنترل شده یه نتیجه به دست آمده، خب من باید بیش از این متواضع و فروتن باشم که بگم خب قبول دارم، بگم سیگار به سلامتی تو آسیب میزنه، تموم شده رفت، نه اینکه حالا بیام بازیدم شما از کجا میدونین چی گفته، من بذارید برای شما مثال بزنم. ما با مثال که مسئله رو حل نمی کنیم. من بارها عرض کردم شما از لس آنجلس تشبید به سان دیگو اگر با سرعت 60 مایل برید یا 100 کیلومتر ممکنه تصادف بکنید یا نکنید، با سرعت 200 مایل هم برید که ماشین رو مثلا 150 مایل 120 مایل برید هم تصادف ممکنه بکنید نکنید، اما اگر 1 میلیون اتومبیل با سرعت 60 رفتن، 1 میلیون اتومبیل با سرعت 120 مایل رفتن، آمارا همه جا نشون میده چون نتیجتاً احتمال تصادف تو اون 120 تایی بیشتره، نتیجتاً به اینجا میرسیم که سرعت مثلا از یه حد مجازش که بقیه هم باش عادت دارن بگذره موجب تصادف میشه. شما به عنوان فیزیک جواب میدید، میگه آقا روزی که من خبر رو دیدم، خطر رو دیدم، پا میزنم رو ترمز، اولا چشم من طول میکشه تا خطر رو ببینه، بعد اتومبیلی که شما دارید به دلیل نیرویی که داره طول میکشه مثلا میره 35 متر اونورتر میسته، پس اگر اون شی قبل از 35 متر شما بشه بهش میخورید. بنابراین اینجا ما نتیجه میگیم، شما که نمیتونید بگید نه من با سرعت 120 رفتم تصادف نکردم، عموم با سرعت 60 اومد تصادف کرد، پس نقشی سرعت در تصادف نداره. یعنی بحثای عجق وجق که نمیشه کرد، اون تفکر علمی که گفتید یعنی همین، یعنی ما یه ملاکی به وجود میاریم بر مبنای اون عمل میکنیم. بنابراین تو علوم اجتماعی انسانی فرق نمیکنه، چون تو همون علومی هم شما میفرمایید آیا وقتی شما اسید سولفوریک رو با آهن ترکیب میکنید که سولفات آهن میده، آیا همه قطره های اسید سولفوریک این همه؟ نه. آیا همه ذرات آهن این همه؟ نه. آیا سولفاتی که اینجا بیرون میاد همه جا این همه؟ نه. ولی تفاوت ها برای شما مهم نیست، شما این ظرف اسید سولفوریک رو اینجا دارید، یه ظرف هم اینجا دارید، میگید اسید سولفوریک، این هم یه تیکه آهن دارید. ما تو علوم اجتماعی انسانی اشکال اونه که اون تفاوت ها مهمه. نهایتا یعنی اینجا این قطره اسید سولفوریک با اون مهمه، پس بنابراین قواعد رو به این راحتی ها نمیشه ساخت. اگر شما مثال بنده باز میتونم عرض کنم، فرض کنید یک کسی شما میاد میفرمایید این اتومبیل من لاستیکش 20000 مایل کار میکنه، برای که به شما میگن یا 30000 مایل، اما هیچ کسی نمیتونه بگه اولین بار کجای این لاستیک میترکه جز در شرایط استثنایی. بنابراین دنیای علم هم نمیتونه جواب قطعی بده. خب مهم هم نیست، مهم اینه که بین 20 تا 25 هزار مایل کار میکنه، اما تو مسائل اجتماعی برخی از اوقات این موضوع مهمه و بنابراین وقتی این مهمه پرسش ها دقیق تره. یعنی گرفتاری در علوم اجتماعی اینه که پرسش ها دقیق تره. یا فرض بفرمایید شما میدونید از نظر فضا میشه گفت که کی در لس آنجلس باران میاد و اولین قطره باران کجا میاد، شما اگر همه اطلاعاتو داشته باشید میتونید بگید اولین قطره باران روی این ساختمان اینجا میفته، حتی درباره اون قطره باران میتونید، ولی آیا همچی پیش بینی میتونید بکنید؟ نه. چرا؟ برای که اونقدر اطلاعات ندارید، در درجه میگید بین ساعت 2 تا 3 بارون میاد، بعضی وقتا هم نمیاد، میفهمیم چرا نمیاد، ولی به هر حال به واقعیت نزدیکه. طول و اجتماعی اشکال کار نمیست که میگن حالا بگو کدام قطره کجای این ساختمون میفته، اینجاست که علوم اجتماعی پیچیده میشن. دوم، در علوم اجتماعی یه فرض رو علم البته کوشش کنه کنار بذاره، ولی من و شما به دلیل فیزیکدان بودن تو، منم کمی به خاطر با مسائل روانی اجتماعی آشنا بودن میدونم که ضریب آزادی وجود داره، یعنی مسئله آزادی گرفته وارد صحنه میشه معادله رو به هم میزنه. بنابراین شما میتونید 1000 نفر رو در یه مسیر ببرید، 990 تا اون رو قبول کنن، 10 نفر درست عکسش رو عمل کنن. چرا؟ برای که اون ضریب آزادی اینجا نقشی داره، اونم میشناسیم. به همین جاست که کار پیش بینی رو
مشکل میکنه و در نتیجه ما با احتمالات بیشتری روبرو هستیم. به حال اساس علم اساس احتمالاته. اون تا خب علم چیزی جز تئوری احتمالات. دقیقاً این چیزیه که من نمیدونم دکتر هلاکویی شما تجربتون چی بوده. من به خاطر تجربه دانشگاهی که دارم متاسفانه شما اینو باید از جنبه جامعه شناسی و روان شناسیش برام باز کنید، چون واقعا این با دوستان و همکاران ایرانیم مسئله بود. چرا برای ما ایرانی ها درک احتمالات انقدر سخته؟ آیا از پیشینه فرهنگی و دینی و مذهبیمون میاد؟ در صورتی که من این رو در جوامع دیگه نمیبینم. با بچه هایی که مثلا از فرهنگ های به خصوص غربی اومدن خیلی درک بهتری دارن که خب بله ما بر اساس احتمالات داریم میریم جلو، ولی اصلا برای جامعه ایرانی قابل درک نیست. و یکی از چیزهایی که برای ما معمولا پرسش هایی که میاد این است که چطور شما میگید بر اساس احتمالات؟ این نظمی که در دنیا هست، این نظمی که بر جهان هست، همش قانونمندی، همش با دقیق ترین چیزها، پیش بینی ها انجام شده و یک نظاممندی و هدفمندی به خصوصی وجود داره و احتمالات نقشی نمیتونه. نه ببینید، هر حادثه وقتی اتفاق افتاد احتمال 100% بنابراین اون بله، ولی منحلی نرمال رو شما تو هر اتفاقی میتونید ببینید، اون اگه خواستید میتونید بحث کنید. ولی چون اشاره فرمودید به ماها، ما البته تنها نیستیم، گروه های دیگه هستن. اولا ما با عدد مسئله داریم. خیلی ببینید خیلی. ما یه تحقیق دانشگاه داشتیم در یه مناطقی از شهر تهران، شما تا 25 رو میفهمیدید، ولی وقتی از 25 میگذشتید تفاوت 30 تا 35 براتون با تفاوت 50 و 55 یکی نبود. یعنی خیلی راحت آدما میگفتن از 50 رسید به 55 حتما از 2000 هم به 10000 میرسه. یعنی متوجه فاصله ها نبودن، مرتبه بزرگی رو در واقع تا 25 رو میفهمیدن که 15 تا 20 و 20 تا 25 یه ارتباطی با هم دارن. بعد از اونه دوم، شما روزی میتونید در باره اونچه که ویت یا وزن یک احتمال صحبت کنید که از نظر عقلی از مرحله کانکریت اپریشنال استیج گذشت باشید وارد مرحله فورمال اپریشنال استیج یا قبل از اون، چون که معمولا قبل از 14 سالگی اتفاق نمیفته و چون به نظر من بیش از نیمی از مردم ما از نظر عقلی به اونجا نمیرسن، اصلا این موضوع وزن براشون اهمیت نداره. یعنی خیلی راحت و آسوده استدلال میکنن، نگاه نمیکنن که به 95% یه موضوعی که چی بوده، میگن مادر زن یا مادر شوهر، این گفت زندگی ما رو به هم زد. اصلا نمیخوام نقش اون رد کنم، ولی اون نقشش یه درصد بوده، اگر تازه بوده، اونم تازه چون شما پذیرفتی. یعنی قصه اصلا ماجرای چیزه، یعنی 70% از 3 چیز دیگه میاد. یا من یه مقاله درباره انقلاب ایران نوشتم، گفتم انقلاب ایران نتیجه 17 تا عامله، نه کمتر از 1% تو این 17 تا و نه بیشتر از 15%. ولی اینکه شما یه دفعه فکر بکنید که جنرال هایزر اومد انقلاب کرد، خب این جنرال هایزر اگر همینجوری راه بیفته همینجوری انقلاب میکنه، این کیه بابا؟ نه، اون یه نقشی داشته در یه زمینه، در یه شرایطی. هر حادثه‌ای وزنش فرق میکنه. شما وقتی مشروب میخورید، وقتی تون میرید، وقتی کتاب میخونید، یه احتمالی رو کم و زیاد میکنید و اونو باید دونست نمیدونید. به همجاست که قبل از انقلاب در ایران استادانی بودن از جمله آقای دکتر پیرنیا رئیس دانشکده اقتصاد، دنبال تفکر علمی بودن. یعنی ما بیایم به جایی برسیم که از عقل استفاده کنیم، و اگر قرار باشه از حسه استفاده کنیم که ما رو به خطا میندازه، از احساس استفاده کنیم و بخوایم از باورها استفاده کنیم، ما با واقعیت کاری نداریم. واقعیت برای خودش قلقل میخوره و میره، و به همینجاست که موضوع اصلی و اساسی اونجاست. حالا همینجا چون تو صحبت ها باز اشاره فرمودید، وقتی که شما میاد راجع با یک کسی صحبت کنید، میخواید یه مقدار دقیق و درست صحبت کنید، واژه ها رو باید تعریف کنید. یعنی تکلیفتون باید روشن باشه. برای من ترس با استراب، با هراس، با وحشت، با نگرانی 5 تا چیز متفاوتی. حتی ترس در یه زمینه درست عکس استرابه، یعنی fear با anxiety، worryness، phobia، panic 4 تا چیز متفاوت. تفاوت اساسی وجود داره بین شرم و خجالت و حیا. شرم و خجالت یه پدیده منفی، ریشه اصلی اعتیاده. حیا بزرگترین صفت و ویژگی انسانه. یعنی در مقابل healthy shame و toxic shame و در مقابل shyness هست. برای من تفاوت فاحشی وجود داره بین خشم
و عصبانیت خشم it's a feeling، یه احساسه، عصبانیت یه رفتاره. شما نمیتونید لغات رو همینجوری به میل خودتون جابجا کنید. اول با سر اونها توافق کنید. تو دنیای علم شما این کارو کردید. شما وقتی که فرض کنید همه تعاریف بسیار دقیق و مشخصه، چون تو هندسه این مثلث و اون مربع اون دایره است، تکلیفش روشنه. اینکه مثلث ما مربع، مربع ما دایره است که معنا نداره. شما چون این بحثا رو از قبل تکلیفش روشن، تکلیف هم روشن. بنابراین ما با بینندگان خوب عزیز یه گرفتاری داریم، یا با اون یک دو تا مطلبی که اشاره فرمودید بیا تعریف کنیم راجع به چی حرف می‌زنیم. اونجاست که تکلیف روشن. من برگردم سراغ اون بحثم. اگر باور من و شما در حدی که من شما رو فهمیدم اینه که دنیای علم کاری به جهان ماده و طبیعت، فلسفه پرسش‌هایی است که عقل انسانی داره و بر مبنای علم و عقل و واقعیت هست و اساسش هم عقلی و استدلالی هست، ولی نه علم نه واقعیت. وقتی میرسیم به حریم مذهب اصولا یه باور و اعتقاد سر جای خودش. نتیجتاً اگر اینا رو تفکیک کنیم من مسئله ندارم. شما بگید مسئله فلسفیه. من خودم یکی از اون کسایی بودم که شاید به مقدار زیادی بیشتر کتابای فلاسفه جهان رو، کتابای اصلیشون رو خوندم و یکی از علاقای منه. حتی بارها گفتم اگر من الان بگن تو 18 سالته برو یه رشته ای رو شروع کن، اتفاقا میرم فلسفه. برای شما میدونید فلسفه ای که فلسفه بوده پایه‌اش ریاضی و فیزیک. دقیقاً. یعنی بزرگترین فلاسفه فیزیکدان ها و ریاضیدان ها بودن. پس بنابراین شما یه علمی در مقابل، پس من انکارش نمی کنم. بعد میرسه سراغ مذهب، بزرگترین نیروی دگرگون کننده تاریخ مذهب بوده. من چطور میتونم نفیش کنم؟ اما عرض من اینه که دیر هفته گذشتم صحبت داشتم که یکی از دوستان بهش اشاره فرموده بودن. من بحثم این است که اگر حریم طبیعت رو، نیچر رو حریم علم میدونید، حریم باورها و اعتقادات و روح و روحانیت و خدا و متافیزیک یا هر چیزی که نامشه فلسفه اولا رو مذهب میدونید، در اونجا من میدونم هزاران حرف برای گفتن شنیدن هست و برای خودش دنیای خودش رو داره. ولی اگر اومد گفت که من تو جهان فیزیکی، این دوتاست بله، جهان فیزیکی اومدم حالا مریض معالجه میکنم و اینا، اون موقع است که من درس کنم شما نشون بدید در زمینه پزشکی یا مهندسی یا کشاورزی چه کردید. هیچی. حرفاتون هم درس یه روز هیچ کنم از این دانشگاه نمیشه. اصلا مخالفت ندارم، اصلا قرارم نیست این کارو بکنن. و عرض من اینه چون یه دست دوستان میان از نگاه های باورها و اعتقاداتشون مسائل علمی رو میخوان روشن کنن، بیماری رو میخوان از طریق این حرفا معالج کنن. من یه زخم بهشون نشونم، هر کس مدعی است یه آدمی که زخمه بیا درستش کنیم با هر انرژی، نرید سراغ چیزای پنهان. شما من ناخونم رو قطع میکنم با یه قیچی کنارش یا ناخونگیر میگیرم، شما تمام نیروهاتون به کار برید اینو درستش کنید، این قطع شده رو وصلش کنید یا اینو درستش کنید. هر وقت این کارو کردید معلومه اصلا اینکه یک کسی یه چیزی میگه که قبلا قرار بوده بد بوده، اونم تو دنیایی که همه تغییرات هست که چیزی رو ثابت شما نمیکنید. شما مده اگه به من بگید باور کن، مثلا باور من یه کسی بیاد جواب دکتر نگیری به من بگه این باورای منه، باور کنی جز احترام و حرمتی که براش قائلم هیچ برای من فرقی نمیکنه. یه آدمی است باور داره، برای که باورهای من همون اندازه، من براش هیچ دلیلی ندارم که باورهای اون. به همین که بارها عرض کردم من به وجود خدا باور دارم، برای یه دم عجیب و غریبه. کلی سوال شده در این مورد ازش. کامل در خدمتتون هستم. باور دارم. به من بگید هیچ دلیلی براش داری؟ نه. اگرم رفتم اینجا دو تا آدم اومدن پرو من، یکی گفت من به وجود خدا باور دارم، یکی گفت ندارم، من هیچ وقت نمیام میگم اینی که داره به من نزدیکتره یا ما با هم یه ذره بد، ابدا. من معتقدم اون مثل اونه، همونطوری که ما سه تا مثل همیم. حرفی براش هست، دلیلی براش هست، مطلبی هست؟ نه. تو باور من به عنوان یه اعتقاد گرفته نشسته همین. حاضرم نیستم با هیچ کس راجع به بحث و گفتگو کنم. البته بحثی که دوستان دارن رو میپرسم اگر سوالی مرتبط به مسئله باشه، ولی عرض من این است که من این رو این گونه میبینمش، ولی اونجا گذاشتمش، اما نمیام یه دفعه دخالتش بدم تو کار خلقت. برای اینکه بر اساس همون آدمای باورمنده به خدا، خدایی است که خالق جهانه، جهان رو خلق کرده و قانونش رو هم او درش گذاشته. به همجور است که اگرم بگه هیچ برگی نمیفته مگر به اراده من، میپذیرم، برای که از طریق قانونش و اشیاء این رو مقرر داشته. اما اینکه این خدای دانا و توانا صبح تا غروب بیاد معجزه کنه، کار خودش رو که خراب شده درست کنه، من باش مسئله دارم. قوانین رو به نفع خودش تعریف خدا در اینه که یه چیزی درست کنه که جاه نواد بهش دست بزنه، نه اینکه صبح تا غروب بیاد تعمیرات بکنه و بعد از یه جای دیگه قانونشو بشکنه، بعدم بگی من از یه جای دیگه میام قوانین رو بشکنم. برام عرض کردم شما میگید قانون رو میشکنه یه جای غیر از جهان مادی نشون میدی. جناب دکتر نگری، اگر یه کسی 500 سال 5000 سال قبل میگفت که ببین تو امریکا نشستی یا
یه آدمی هم تو ایرانه، میتونی بشنویش. من یه کاری میکنم باش حرف بزنی، من بودم بابام حتما نیروهای روحانی در کنارش. اگر میگو ببین حتی عکسشو میارم میندازم تو باش حرف بزن، من میگو دیگه ببین من دیگه معلومه با خود خدا در ارتباط. واقعا اون موقع میتونستی ندای پیدا کنی. امروز شما این کارو میکنید برای که قانون طبیعته. من آیا حالا اگر تازه شما یه کاری کردید میشه نشون داد از کجا میاد؟ اگرم مدعی هستید اتفاق میفته، همونطور که اشاره فرمودید دلم میخواد باز تکرار کنید، $1,000,000 بهتون میدن اگر این چیزا رو ثابت کنید. اینو باید حتما بگیم، لطفا بگید برای که من خودم دنبالش هستم. دوستان گرامی، بینندگان عزیز، ببینید من دکتر هلاکویی تواناییامون خیلی محدوده. میدونم دوستان اصراری دارن بگن که اینم راجبش خواهش میکنم صحبت کنید، که به هیچ وجه علم یک مقوله کاملی نیست. ما فکر می‌کنم بارها من دکتر هلاکویی رو گفتیم که یکی از زیبایی‌های علم اتفاقا در ناقص بودنش، و اصلا نمی‌خواد همچین. اگه کسی در علم ادعای این رو بکنه که بر همه مسائل جهان و عالم آگاه هست و میدونه، به نظر من یک شیاد علمه، یک کسی نیست که متخصص علوم باشه. بنابراین علم همچین ادعایی نداره. قطعا مسائل بیشماری هست که ما هنوز نمی‌دونیم. اما به هر حال اگه شما دوستان فکر می‌کنید که خودتون و یا کسی رو میشناسید که توانسته است به نیروهای کیهانی و فراطبیعی و زیستی که خارج از چارچوبه قوانین طبیعت هست دسترسی پیدا بکنه و کارهای خارق‌العاده و عجیبی انجام بده، من از این به بعد قصد دارم این رو هر هفته بگم. حالا هفته بعد اصلا خود وبسایت رو هم خواهم خواست که نشون بدن بهتون. بنیادی آقای جیمز رندی درست کردن، بنیاد جیمز رندی، که به کسانی که ادعاهای خارق‌العاده بکنن و بتونن در آزمایشگاه‌هایی که ایشون دارن این ادعا رو نشون بدن که درسته، از کسی که میتونه مثلا با ذهنش با قدرت فکرش چنگالی رو خم کنه، انرژی درمانی انجام بده، هر کار خارق‌العاده‌ای که ما الان بهش شناخت و وقوف نداریم انجام بده، $1,000,000 میگیرن. $1,000,000، این بیشتر از جایزه ایست که برندگان جایزه نوبل میگن، چون اونا باید معمولا 2-3 نفر هستن بین خودشون تقسیم کنن، اما شما میتونید یک نفری $1,000,000 رو بگیرید. من گفتم $1,000 من اضافه میکنم. آقای دکتر هلاکویی هنوز منتظرن که ببینن چند هزار دلار میخوان اضافه کنن. من میخوام شریک فقط بشه. شریک فقط. اگر مثل شما وزن مالی خوب نیست که بتونه $1,000 حتما همینطور. آقای دکتر متاسفانه من میدونم بارها این مسئله رو اشاره کردم، من الانم باز گفتم، ولی باز خواهش میکنم شما این مسئله رو بگید، چون عجیب هست که شماها یعنی مدعی هستید که همه چیز رو میدونید، همه چیز رو علم میدونه. من نمیدونم چند بار باید اینو تکرار بکنم. هیچ موضوعی رو هیچ کس نمیدونه، یعنی درباره هیچ موضوعی، حتی درباره هر مسئله که شما بفهمید. شما تو فیزیکتون خودتون بیشتر میدونید که چگونه همینجوری آمدید و هیدید بازم یه چیزی دیگه. هیچ کس، پس فقط ما یه حدسیات رو به اونم بذاریم زندگی میکنیم. من وقتی دوا میخورم یه حدودی دارم که این مثل که بهتر از نخوردن میخورم. من میدونم که بسیار از دوستان همون هم نمیخوره. خیلی از آدما رعایت مثلا میرن درس میخونن، فکر کنم ممکنه بیشتر بدونن و بفهمن و زندگیش بلزه، یا دو بگن نمیارزه، نه از این خبرام نیست، اینقدر آدم دانای دیوونه دیدیم که دیگه بسه. میدونید شما هر گفتگویی تو اینجوری داشته باشید. بنابراین ببینید جناب دکتر، حس ما ناقصه، احساس ما گرفتاری داره، عقل ما همه چیزمون ناقصه. اگر کاملی هست اونایی که باور دارن خداست، تمام شده رب. اصلا دلیل تغییر دلیل نقصه. یعنی همینقدر که من از یه جا میرم یه جای دیگه، چون کاری که اونجا میتونم انجام بدم اینجا میتونم انجام بدم، دارم میرم. یعنی همیشه ناقصی. در خصوص علم هم یه حدسیاتی است. شما تو پزشکی میرید، یه باغبان که دانه‌ای رو میکاره، یه اصولی است، فکر میکنه که این نتیجه رو میگیره، برخی از اوقات اصلا بیرون نمیاد، دانه خوش میشه، برخی از اوقات یه چیز دیگه میشه، برخی از اوقات درخت این ور در میاد، برخی از اوقات درخت اون ور در میاد. ما با یه احتمالی که قبلا صحبت شد روبرو هستیم، ولی ما در اثر مرور زمان به نتایجی رسیدیم که مثلا وقتی من تشنمه این آب بهتر از مشروبه، این آب بهتر از کوکو پپسی که میتونن نشون بدن، این آب بهتر از سم و زهره. شما هنوز معتقد هستی اینا هیچ معلوم نیست؟ خب نیست. بنابراین ما با احتمالات زندگی کردیم. حتی تو علوم اجتماعی انسانی ما چی میگیم؟ من میگم اگر شما پدر و مادری هستید که رفتار درست داشت باشید، احتمال اینکه فرزندتون کار بهتر بکنه بیشتر. همین. من اصلا هیچ موضوع 100% در طبیعت و علم وجود نداره مطلقاً. یعنی ما اصلا در جهانی نیستیم. حتی برتراند راسل یه استدلال میکنه تو کتاب خودش، میگه تنها دلیلی که ما
برای این داریم که خورشید فردا در میاد، برای که تا حالا در اومده. یعنی در تحلیل نهایی چه از استقرا استفاده کنین چه از قیاس، آخر کار به این نتیجه رسید با احتمال روبروی. حالا بریم سراغ مسائلی. فرض بفرمایید یه دندان پزشک میره 7 سال 8 سال دندون پزشکی میخونه، خب من باید قبول کنم بیشتر از من میدونه. شما که فیزیک دانید یه چیزایی میگید که من اصلا نمیفهمم چی میگید، چه رسه به اینکه بخوام عقیده و نظر حالا یه دفعه خط بکشم رو شما که نه آقا کوانتوم فیزیک نیست، درست نیست. من الان یه مشکلم آقا دکتر، مشکل من اینه که دوستانی که اصلا در این حوزه نیستن به من میگن که شما فیزیک کوانتومی رو نفهمیدید. اون نیست که مثلا در این عرفان حالا به قول خودشون کوانتومی هست، یا کسانی که رفتن آنلاین روانشناسی خوندن و اینا میان از این نظرات عجیب و غریبی میدن. خب آخه ما یه بحث سیستماتیک داریم. باز ببینید جام دکتر، فرض بفرمایید الان یه حرفایی باز باید بمشه مثلا طب آلترناتیو، مثلا این فهم یعنی چی؟ ما یه بدنی داریم که برامون اومدیم گفتیم سلامتی و بیماری یا مرگش مهمه. فکر کنم سر سلامتی و بیماری یا مرگ توافق کردیم. اینا کردیم بذارید بحث بکنیم. بله، اگر اون چیزی که میفهمیم حالا این بدن از این طریق معالجه میشه یا از اون طریق یا از اون طریق، یه جایی تاکید رو ممکنه بکنم مثل اینکه شما ممکنه سلامتیتون میشه از طریق ورزش باشه، یکی از طریق تغذیه درسته، یکی از ممکنه دارو بخوره، یکی از ممکنه نه اصلا بیاد بره یوگا کار بکنه، از طریق آرامش یه مقدار زندگی خودشو بهتر کنه. راههای مختلفی است، یکی 2% کار میکنه، یکی 17%، یکی 62% برای بیشتر مردم، اونم نه برای همه. دنیای علم گفتگوش در این حده، یعنی احتمالاته. چون اشاره فرمودید من در دانشگاه تهران آمار در علوم اجتماعی درس میدادم، خاطرم هست برای که همون روز اول ضربه رو به دوستان بزنم که ما نمیدونیم آمار، یه سوالم این بود و اون سوال این بود که ما یه سکه رو دو بار میندازیم احتمالی که در شیر باشه چند درصده، و میستارم بچه ها حرف بزنن. بازم میگفتم بعد نگید حرف منو نفهمیدید، ما یه سکه رو دو بار میندازیم احتمال این که در شیر باشه چند درصده. باور کنید توی 10 تا کلاس با 5,000 نفر 3,000 نفر آدم، برخی از اوقات 10 دقیقه 15 دقیقه میگذشت، برخی از اون یه نفرم جواب درست نمیداد. علتش این بود که ما ذهن آماده برای تئوری احتمالات نداریم. در حالی که وقتی من میگفتم یه دونه گفتم 25%، یه دونه گفتم 50%، یه گفتم 75%، یه گفتم 100%. بعد وقتی استلام بود بعد گفتم خب خانم آقا این من میرسم رو تحقیق، من اگر این سکه رو دو بار بندازم میشه شیر شیر، خط شیر، شیر خط، خط خط، 75% تو شیر، 75% هم توش خطه، 25% هم نه شیر نه خطه. چون شما دو تا حادثه حتی بیسیک یه بحث آماری رو بهش توجه نمی کنید. حالا یه دفعه مدعی میشیم که علم درست یا غلطه. یعنی اولین ضربه رو روز اول خدمت دوستان میزدم که قربونتون بدین کار بکنیم. حتی تو مقدمه کتاب جامعه امروز هم باز برکه است، شما اولین چیز یه خودآزمایی است. سر کلاس میرفتم میگفتم که لطفاً قلم و کاغذ حاضر کنین امتحان بدید. دانشجو روز اول اومد دانشگاه، این مردک کیه که میگه امتحان بدید؟ بعد از اینکه 2 دقیقه که هیجانی به وجود نکرده بود گفتم البته خودتون به پرسش ها پاسخ میدید. خب ایرونی دیگه راحت میشد، ببخشید فلان پدر هر چی بخواید بگو دیگه کمیت داره، خب امتحان کن امتحان کن. بعد میگفتم من یه داستان مینویسم و از شما خواهش میکنم که به این سوالا جواب بدید، ولی جمله رو به صورت مثبت میگم. بعد گفتم بذارید براتون یه مثال بزنم. من به شما میگم دانشکده علوم اجتماعی دانشگاه تهران 1500 دانشجو داره، 41 استاد داره، از اون 1500 دانشجو 650 تاش دخترن، 850 تاش پسرن. حالا سوال، دانشکده علوم اجتماعی دانشگاه تهران 1800 دانشجو داره، به من بگید درست یا غلط یا نمیدونم. باید بگید غلط. به شما بگم که 7 نفر از استادان دانشکده علوم اجتماعی دانشگاه تهران خانم هستن، شما بگید نمیدونم، برای که تو اطلاعات من نبود. برمیگردم میگم دانشکده علوم اجتماعی دانشگاه تهران مثلا 41 استاد داره، میگه درست. میگفتم روشنه؟ بعد میگفتم داستان رو بنویسید، همه شما باهوشید، امتحان رو گذروندید آمدید. داستان این بود، شخصی با هفتیر وارد مغازه‌ای شد و قیافه بسیار عصبانی و ناراحت داشت. به صاحب مغازه گفت که همه موجودی صندوق را به او بدهد. صندوقدار همه وجوه صندوق را به او داد، او با سرعت از مغازه خارج شد. آهسته میگفتم مینوشت. سوال اول، مرد قیافه‌ای بسیار عصبانی و ناراحت داشت. به من بگید دست بلند کنین، چه درست چه غلط چه نمیدونم. دستا میرفت بالا. دوز غیر از پول جواهرات نیز میخواست. درست غلط نمیدونم. جواب در میاد. گفتم به این تخته نگاه کنین. شما همه 18 19 20 سالتونه یا بیشترتون. بعد بسیار باهوشید، کنکور دانشگاه تهران گذروندید آمدید.
یه داستان ساده به زبان فارسی است. من از شما پرسیدم، شما نگاه کنید اصلا به همین ترکیب، یه عدتون سال اول گفتید درست، یه دی گفتید غلط، کمی گفتید نمیدونم. میریم سراغ شما رو تو. بیشترتون گفتید غلط، یه کمیتون گفتید، کمکی گفتید درست، بیشتر گفتید نمیدونم. در حالی که پاسخ همین سوالا نمیدونمه. چرا؟ برای اینکه من گفتم شخصی با هفتیر وارد مغازه شد و قیافه بسیار عصبانی داشت. شما اصلا این داستان دزدی درست کردید. یه افسر پلیس میتونه بره با در حالی که هفتیر به کمرش بره خود مغازه داداشش. بعدم به دلیل قرارداد میگه تمام وجوه صندوق بده. چرا؟ من گفتم شخصی با هفتیر وارد مغازه شد. چرا شما بردیدش مرد قیافه بسیار عصبانی گفتید درسته؟ شما چرا به سرعت تشخیص دادید که این آدم عصبانی باید مرد باشه؟ یعنی شما زمینه ذهنی دارید. بعد میگفتم اگر میخواید اینجوری به دنیا نگاه کنین، رشته جامعه شناسی رشته شما نیست، بفرمایید بیرون. اما اگر حاضرید دقت کنید رو واژه ها و مفاهیم، من رو خط رادیو تلویزیون جام دکتر همیشه حرفم این بوده که من برای شما اهمیت فوق العاده قائلم، یعنی ارزش انسانی قائلم، تقدسم از آن انسانی. برای حرفتون هم اهمیت قائلم. همینجوری حرف نزنید، لغاتی که به کار میبرید، واژه‌ای که به کار میبرید، تکلیفش رو روشن کنید. این که برگه بگید این هیچ، مثلا همسر من هیچ اهمیتی من براش ندارم و اصلا منو نادیده میگیره، میگم قربونتون، مثلا 2-3 میلیارد مثلا زن یا مرد تو رو انتخاب کرد، با تو ازدواج کرده، پس حتما یه عاملی بوده. حداقل نگو هیچی. آخه این لغت‌ها رو که همینجوری نمیشه مطرح کرد. یعنی این لغاتی که من برات همه و هیچ، ما خیلی راحت البته استفاده می‌کنیم. جملات کلیه برای ما من ببینید از نظر منطقی میگن هرگز جملات کلیه نگید، برای که نقیضش میتونن ثابت کنن. چون اگر همه ایرانیان چنینن گرفته بگید ایرانیان چنینن، خب میتونید تو نیستی. ولی وقتی گفتی همه هستن یا هیچ کس نیامده یا هیچ کس نشده، شما گرفتار میشید. ولی خب این حد اقرار هم نمیشه. نمیدونم چند دقیقه هنوز فرصت هست من در خدمت؟ نه هنوز فرصت داریم. آقای دکتر ببخشید، یه چند تا سوال خصوصی از شما شده به خاطر اون گزاره‌ای که هفته پیش گفتی در مورد روح خدا، ولی من هر کاری می‌خواید بکنیم بکنیم، من برام این مهمتر هست که قرار هست، البته یه مقدار در حوزه کار شماست حرف من، اگر ایرادی داره لطف کنید تصحیحش کنید، قرار هست که دولت‌ها به بهزیستی، بهبودی و رشد فکری جامعه کمک کنه. شاید کشور ما متاسفانه در شرایطی که هست جز معدود کشورهایی باشه که خود حکومت داره به رشد خرافه گرایی کمک میکنه، ولی هیچ جامعه‌ای هم ما نمیشناسیم، در خود آمریکاش شما خودتون بهتر میدونید، در اروپا هم هست، یعنی همه جوامع درشون خرافه وجود داره، ولی اینکه خب یک حکومتی این کار رو انجام بده اون بحث جداییه. اما من میخوام حالا برگردم اینو از بعد جامعه شناسی به بعد روانیش، چرا انسان ها با اینجور افکار خیلی راحت تر میتونن کنار بیان، یعنی با اینجور باورها راحت تر میتونن زندگی کنن، حتی براشون پذیرشش راحت تره تا بخوایم که مسائل رو از طریق علمی بهشون بگیم. یعنی برای من خیلی جالبه، حالا شما شاید خوشتون نیاد، 1001 دلیل من وقتی که میارم که فرض کنید عالم ما میتونه به خاطر قوانین فیزیک مدرن، به خاطر اصل عدم قطعیت هایزنبرگ در فیزیک کوانتومی، عالم میتونه خود به خود به وجود بیاد، اینو نمیپذیرم. اما دوستان هیچ وقت این سوال نمیکنن، خب اون خدایی که این رو به وجود اومده، او خودش از کجا به وجود اومده، چرا اون برش این قوانین نمیتونه صادق باشه؟ حالا این یه مثال کلیتر گفتم، نمیخوام بگم خرافی هم هست، یه مثال کلیتر بود، ولی در مسائل خرافی این که فرض کنید قرار بود که من و شما راجع به مثلا صحبت بکنیم، این که مثلا هنوز انسان‌هایی هستن تحصیل کرده به چشزخ اعتقاد دارن، هنوز به چوب میزنن که یه وقت شما چشم نخورید اگه حرفی میزن، چرا ما اینو به راحتی میتونیم بپذیریم؟ باشه که چشم نمیخوریم چون جایی برای نگرانی نیست. امیدوارم چشم زخم، من البته این نظر قربونی آویزون که میگه حتی به اونایی که اعتقادم ندارن براشون حفاظتشون میکنه. اینجا هم دکتر 5-6 تو مطلب گفتید، وقت کمه، فقط من اشاره ای میکنم، گرچه گفتن فهرستوار حرف نزنه، ولی ما چاره جز فهرستوار همیشه هم کلیست، همیشه هم اشکال داره. اولین مسئله اینه که چرا تو ذهن آدماست. پیاژه نشون میده که بچه در 8 ماهگی با مسئله علیت آشنا میشه، یعنی اینو کاملا یه بار دیگه بگین علیت یعنی چی؟ از نظر اون چیزی که یعنی یه پدیده های جهان یه عاملی موجب عامل دیگه میشه و این رابطه رو میشه. کاری که با بچه ها میکنه دو چیزه، یکی میاد چند تا گلوله میگذاره، گلوله اول میخوره به دومی، دومی میخوره به سومی، سومی میخوره به چهارم، بچه راحت نگاه میکنه. اما بار دوم بعد از 8 ماهگی گلوله اول میخوره به دومی، دومی میخوره به سومی، سومی به چهارم میخوره، اما چهارمی راه میفته، بچه
معطل میمونه که موضوع چی شد. یا کودک در 8-9 ماهگی میخواد عروسکش رو برداره، پتوش اونجاست، هر چی دست میکنه عروسکش رو نمیتونه برداره، اسبابش برداره، بچه پتو رو میکشه، عروسک رو میکشه جلو. و پیاژه بر اساس مطالعه فراوون که کرده به این نتیجه میرسه که سیستمی که بچه متوجه میشه در جهان یه رابطه‌ای بین هش و هست رو از 8-9 ماهگی بهش متوجه میشه، یعنی اونجا این رابطه رو که حالا بعد هم توی میدونید کازالیتی با مسئله اصل این همانی یه گفتگوه هست که زمانی یکی از پرسش ها در واقع در این بود که بعد صحبت همین پس شاید بعد دو مرتبه صحبت کنیم. این پرسش پیچیده ایست بعد این چند تا شاید 4-5 تا پرسش هست که از شما خواستن راجع به این مسئله روش دست فرض رو میگیریم با اون گفتگوی کلی علیت که امروز به یک اعتبار اساس علمه یا فکر میکنیم اساس علمه، وارد اون بحث نمیخوام بشم. بنابراین اون مسئله دوم این که کودک احتیاج به یه امنیت و آرامش داره و امنیت و آرامش وقتی است که خاطرش آسوده باشه، محافظ و مراقب داره. برای از که اون بچه مثلا مامی بعد میگه ها میشه بازیشو بکنه. نتیجتا ما از کودکی به اینجا میرسیم و زمینه پیدا میکنیم که هم فروید توضیح میده هم پیاژه توضیح میده، دلمون میخواد یه موجودی که مواظب و مراقب ماست وجود داشته باشه و به ما یه آرامشی بده. بنج است که مطالعات نشون میده در جوامعی که بچه‌ها یه چنین باورایی دارن آروم‌ترن، برای که فرضشون برای اینکه پدر هست مادر هست یا به هر حال یک کسی مواظب و مراقب اوناست. و تو بزرگسالی هم هست، یعنی تو بزرگسالی هم آدم‌ها وقتی در شرایط سخت قرار میگیرن یه جوری انتظار یه نیروی دارن و این بسیار از وقت با کسی است که بسا 30 سال با این باورها جنگیده. ولی مطالعات نشون میده که وقتی آدم در یه شرایط خاص قرار میگیره مغزش به گونه ای است که دنبال یه چیز، حتی ممکنه با آسمون نگاه کنه شاید هلیکوپتر برسه، نمیخوام بگم حتما مسئله خداست، بنابراین شما اون زمینه رو میبینید. دوم اینکه شما بیاد برای من ثابت کنید، مثلا قبولم میکنم که اصلا تئوری رو یا نظریه رو ول کنید، فکت و واقعیت، یعنی به من میگید تو ساکت باش 100% که تازه در این گفته میشه میدونیم اینجوری شده، برای من فرقی در ماجرا نمیکنه، چون هنوز اون تصوری که من دارم که میتونه یه چیزی باشه که تازه این چیزم دارم این زمانی و این مکانی میگم مادی دارم میگم وجود داره رو کسی نمیتونه نفی کنه، برای که عقل من و مغز من میگه به قول حافظ آنقدر هست که بانگ جرسی میاد. این بحثی است که دکارت میکنه که تصور خدا نمیتونه از انسان باشه، این تصور نتیجه وجود اوست در ما. این که چیزی رو اثبات نمی‌کنه ولی یه توجهی رو می‌خواد بده، یعنی فکر خدا در انسان نتیجه وجود خداست. هیچ کس، باز تکرار می‌کنم، براش دلیلی داره؟ هرگز. اگه کسی فکر کنه خدا رو ثابت کرده، نه خدا رو می‌دونه چیه، نه ثابت بوده، نه هیچ چیزی. کسی هم با همون حرف، چون شما ببینید یه اشکالی که وجود داره در گفتگوهای مربوط به خدا، ما خدای آدما رو رد می‌کنیم. یه کسی میگه خدا این کارو کرده، شما میگید من میتونم نشون بدم این کارو نکرده، ولی با اون موضوع رو رد می‌کنید و به یه آدمی مثل من که امیدوارم اقلا این توضیح، من معتقدم به من بگید از کجا آمده، هیچی، اگر خدایی وجود داره من فکر کنم باید اینقدر دانا و توانا باشه که جهان رو خلق کنه بذاره کار خودشو بکنه. حقیقتا اون خدایی که شما تعریف میکنم لحاظ علمی ابطال پذیر نیست، یعنی اون دنیا، اون خدا دیگه دقیقا. هیچ نوع برهمکنشی با این عالم نداره، چه اصلا از نظر علمی نمیشه اثبات کرد یا ردش کرد. همینی که همیشه عرض کردم، اصلا علمی که بگه من ثابت میکنم خدا نیست، علم میتونه بگه باور تو غلطه. درست مثل آنچه که آمدن درباره فرض کنید خلقت آدم و حوا بودن، شما به راحتی امروز یه جای تردید تمام این داستان کودکانه که اصلا عجیب و غریب هم هست، اصلا جایی نداره، ولی شما آمدید داستان رد کردید. حالا اگر کسی بگه این حرف خدا زده و حالا تو ثابت کردی حرف غلطه، پس خدا رو غلط دانستی، یا پس به این نتیجه میرسیم که خدا وجود نداره، یه مسئله است، ولی برای من فرقی نمیکنه که شما بیاد بگید این داستان غلطه و من مطمئنم حتما غلطه. چراییش هم شاید بتونم توجیه روانی اجتماعی براش داشته باشم، بتونم بحثش رو هم مطرح کنم، اما ماجرا این که خدا هست یا نیست هنوز سر جاشه، برای که اون موضوع قابل اثبات و نفی نیست، یعنی اصلا عدم قابل اثبات نفی نیست که شما بگید من ثابت میکنم خدا. شما میتونید خدای همه رو رد کنید، خدای همه رو رد کنید. چرا؟ برای که خدای همه کمتر از خودشونه و مربوط به جان مادی. حتی شما این جمله آخر هم عرض کنم، شما چجوری چیز رو اثبات رد کنید؟ با زبان مادی و با قوانین و گرامر این دنیا. هر چیزی که بیاد توی جهان فیزیکی و مادی و قوانین دنیا
که دیگه غیر ماده نیست. بنابراین که من و شما وقتی هم که می‌خوایم علاقه‌مون نشون بدیم، دل شکسته شدم، قلبم خونه، قلبم میتپه، قلبم به آتش کشیده شد، هیچ کدوم از این اتفاقات نمیفته. قلبم شکسته، اصلا قلب شکستنی نیست. چرا؟ برای که تو ما یه ذره هم که میخواییم قدم بذاریم وارد یه ذره متفاوت بشیم، یه لغتهای بیمعنی رو سرهم میکنیم و ارائه میدیم و به همین جهت است که ما خارج از اصلا جان ماده حرفی برای گفتن داریم. و به جهت که همیشه بحث من این بوده، بحث راجب خدا یا متافیزیک با زبان فیزیک و با گرامر زبان فیزیکی مثلا میفهمیم. دقیقاً به همینجاست که اصلا بیمعنیه، بیمعنیست. نتیجتا عرضم رو تکرار میکنم، اینا رو بیاید تفکیک کنیم، خودمون رو خلاص کنیم. من هر کسی که باور و اعتقاد داره در حد باور و اعتقاد بمونه عیسی، ولی اگر بگه باورم رو ثابت میکنم، مشکل دقیقا همین اینجا گرفتاریست. برای که دنیای علم میسه چی رو ثابت میکنی و حالا باید قواعد اثبات و رد علمی رو مطرح کنه، ولی میخواد ثابت کنه، میخواد بگه این تأثیر میذاره رو بیماری، این شفا میده. خب باید قواعد این جهانی رو رعایت کنه، نمیتونه به چسبه به اونجا، اونجاست که گیر ماست. و الا اگر یه کسی هر باور و اعتقادی داشته باشه در حد باور نگه داره، برای من مهم نیست. ولی اگر حالا آقای دکتر، چون داریم به پایان وقت در واقع میرسیم، مسئله که گفتید من رو به جایی میرسونه که قبلا هم راجبش صحبت شده بود و خیلی هم جنجال برانگیز شد در واقع در برنامه علمی ما. مسئله و نقش دعاست، یعنی اینکه یک نیروی فراطبیعی بتونه وضعیت رو اونطوری که ما میخوایم تغییر بده، که امیدوارم بتونیم در جلسات بعد صحبت کنیم. دوستان، این گفتگو ادامه خواهد داشت، امیدوارم آقای دکتر همچنان به ما این فرصت رو بدن، برای اینکه من خودم فکر نمی‌کردم اینقدر به خصوص نسل جوان ما یا حداقل بخشی از نسل جوان ما علاقمند به این موضوعات باشن، با توجه به اینکه دائما داره از بنگاه‌های سخن پراکنی و وسایل ارتباط جمعی خرافات در کشور ما پخش میشه. برای من با جای خوشحالیه که عده‌ای هرچند قلیل علاقمند هستن به این مسائل که میدونن در حال با جهان واقعیت ارتباط نزدیک تری دارن. من یه جمله آخر بگم، شعر حافظ: در نظر بازی ما بی خبران حیرانند، من چنینم که نمودم دگر ایشان دانند، عاقلان مرکز پرگار وجودند، ولی عشق داند که در این دایره سرگردانند. ما هم در سرگردانی، بنده خودم عرض کنم، گرفتم. شما هر چی درباره عقاید من بگید، من فقط آمادم بشنوم و آمادم تغییرش بدم، همین و همین. تا زمانی هم که اون عقیده تغییر نکرده، به عنوان عقیدم صمیمانه و صادقانه میگم، ولی هیچ اصراری در جهت درست بودن نش ندارم. این چیزیه که فعلا من فکر میکنم. دقیقاً. به هر حال قصد ما این هست که یک روشنگری در این زمینه در حد تواناییمون بکنیم و همچنان خیلی خوشحال میشیم که این ارتباط رو با شما داشته باشیم. از توجهتون به برنامه این هفته مهبانک بسیار سپاسگزارم و تا هفته آینده یک شنبه همین زمان، که امیدوار هستم آقای دکتر هم به من بپیوندن. درسته هستید دیگه؟ من فرد هفته دیگه سه تا عروسی و مهمونی و یعنی عروسی از این برنامه مهمتره فکر میکنم. عروس و داماد اینجوری نظرشون نه، امیدوارم که چون این بحث باید ادامه پیدا کنه، حالا حداقل هفته بعدم نبود ادامهش میدیم، هم صحبت میکنیم. خیلی ممنونم، با سپاس فراوان از شما بیننده بودید.